امروز میخوایم در خصوص هدف گذاری صحبت کنیم. برای هدف گذاری ما یه مدل داریم، مدل اسمارت، مخفف 5 کلمه در زبان انگلیسی است. Marketing Lesson from Steve Jobs. واقعا برید بررسی کنید ببینید که IBM چه تغییراتی رو اعمال کرد تا تونست از انزوا تبدیل شه به دومین برند گران قیمت دنیا. یه 5000 تا SMS بفرستیم این و 10,000 تا هم این طرف. امیدواریم که جواب بده. تغییرات لوگوی کنون رو از سال 1933 تا سال 1956 ملاحظه کنید. اولین چیزی که باید رو نقشه پیدا کنیم جایگاه خودمونه دوستان. Don't sell your product. People buy what other people have. Are realistic. هدف باید واقع بینانه باشه. پولدارها به فرزندان خود چه می‌آموزند که بی پولها از آن غافلند؟ تا حالا فکر کردین؟ لطفاً وارد جاده خاکی‌های پیشرفت نشید. اگه SMS های شما برای روز تولد مشتری برای پیام‌های تبریک یا تسلیت ارسال میشه، امروز این کارا رو همه انجام میدن. اگه دقت کرده باشید زندگی ما خیلی تکراری شده. صبح بیایم سر کار، شب بریم خونه بخوابیم. کار خونه، معلومه نیست تا که میخواد ادامه پیدا کنه. میخوام خدمت عرض بکنم این تفکرات راجع به کسب و کار امروز دیگه جواب نمیده. برید ببینید که رقباتون چه کارهایی رو انجام نمیدن. فراموش نکنید که پله اول عدم موفقیت اینه که من نمیخوام فعلا یه همچین کاری انجام بدم و تی تایم لیمیتد.